سلام، خوش اومدیم به یه قسمت دیگه از راشن دیسکاشن. این سه تا کلمه رو می‌بینین، فکر می‌کنین این سه تا کلمه صفتن؟ اگه آره، پیشنهاد می‌کنم پس این قسمت رو تا آخر ببینید. اینترو. خب توی قسمت‌های قبل با انواع اقسام اسامی، صفات و پایانه‌هاشون آشنا شدیم و یاد گرفتیم که چطور اونها رو به کار ببریم. اما یه سری موقعیت‌ها ممکنه پیش بیان که ما رو گیج بکنن. کلماتی مثل столовая. ما گفته بودیم که صفت بعد از خودش نیاز به اسم داره. وابسته هماهنگه. به عنوان مثال وقتی میگیم مالینکی یعنی کوچک، بعدش باید یه اسم بیاریم حداقل. به تنهایی معنی خاصی نداره. کتاب کوچیک، مرد کوچیک، آدم کوچیک، چیه کوچیک. می‌بینیم که کلمه ما از لحاظ مفهومی کامل نیست. ولی کلمه столовая به معنای غذاخوری، کافتریا یا رستوران بدون اینکه اسمی بعدش بیاد معنا و مفهوم کامل رو داره و میشه گفت که مستقله. دلیلش چیه؟ بریم که با مثال بهتون توضیح بدم. اینجا دو تا مثال رو براتون آوردم. صفتایی که این کلمات ازشون ساخته شدن به صورت کامل و تمام و کمال در هر چهار تا شکلشون وجود دارن. فقط معنیشون متفاوته. ما اول صفت رو در هر چهار تا شکلش داشتیم. بعد به مرور زمان یکی از این شکل‌ها با توجه به شخص یا جایی که بهشون نسبت داده می‌شده، یه معنای ضمنی و بعد خاص به خودش گرفته. و این باعث شده که اون یک شکل خاص از اون کلمات فاصله بگیره و مستقل بشه. به همین خاطر از خانواده‌اش جدا شده و اومده توی دسته اسامی. بله درست متوجه شدین. کلماتی مثل دیژورنی و столовая تا زمانی که به یک شخص یا یک مکان اطلاق میشن جزو اسامی محسوب میشن و جنسشون، دقت بکنین، جنسشون مثل اسامی قابل تغییر نیست. پس جمع‌بندی این قسمت به این صورت میشه: اگه صفت ما بعد خودش نیاز به اسم داشت و یا از لحاظ معنایی کامل نبود، صفت باقی میمونه. столовая ложка قاشق غذاخوری، столовый прибор وسایلی که باهاش پشت میز غذا میخورن، یعنی کارد و چنگال و قاشق و اینطور چیزا. به کلمه استول به معنای میز توی این صفات دقت بکنید. و صفات بعد دیژورنی خیرورگ جراح کشیک، دیژورنای آپتیکا داروخونه کشیک، داروخونه شبانه، داروخونه شبانه روزی حتی. پس دقت کردیم که اینجا ترکیب صفت و موصوف رو داریم و این دسته از کلمات میشن صفت چون وابستن. ولی اگه کلمه ما بعد خودش نیاز به اسم نداشت و یا از لحاظ معنایی مستقل بود، تبدیل میشه به اسم و این هم مثالهاش. فقط نکته‌ای که اینجا باید بهش دقت بکنی اینه که اگه این کلمات به یک شخص یعنی به یک جاندار نسبت داده بشن، اون شخص میتونه مذکر باشه یا مؤنث، آقا باشه یا خانوم و بر همین اساس هم ما میتونیم اون پایانه رو فقط در این مورد تغییر بدیم، چیزی که در بقیه موارد مجاز نیستیم انجام بدیم. چون همونطور که قبلا هم گفتم جنس اسامی قابل تغییر نیست. کار دیگه‌ای که کاملا بدیهیه و ما میتونیم انجام بدیم اینه که جمعشون ببندیم و از اونجایی که این دسته از اسامی پایانه صفتی دارن، ما هم فقط پایانه صفتی رو تغییر میدیم و همین راحتی. و اما در مورد ترکیباتی مثل больной و больной человек فعلا در همین حد بدونین که اگه بعد صفتمون اسم داشتیم صفت باقی میمونه، ولی اگه بعدش اسم نداشتیم یعنی صفت ما تبدیل شده به اسم. در مورد تفاوت‌های جزئی‌تر این دسته از کلمات و ترکیب کلمات لازمه که ویدیوی مجزایی ضبط بشه، چون باید این کلمات رو از لحاظ معانی، مفاهیم ضمنی، صرف و نحو جمله دقیق‌تر بررسی بکنیم. مطالبی که توی این مبحث و توی این سطح نمی‌گنجه. خب اینم از این قسمت ما. البته این قسمت اول بود. قسمت دومش بعد اینکه مباحث مربوط به فعل رو تموم کردیم با هم کار می‌کنیم. اینکه در چه مواقعی این صفاتی که تبدیل شدن به اسمی شدن باید پایانه مذکر داشته باشن، کی پایانه مؤنث میگیرن، در چه شرایط خنثی میشن و کی باید جمع ببندیمشون. و همینطور اینکه از لحاظ معنا و مفهوم چطور باید باشن که توی یکی از این دسته‌ها بگنجن. و همین خاطر میتونین سابسکرایب کنین، زنگ کنارش رو هم بزنین که اگه ویدیو جدید منتشر شد مطلع بشین. خب امیدوارم که خوشتون اومده باشه و مطالب جدیدی یاد گرفته باشین. توی قسمت بعد میبینمتون. شاد و سلامت باشین. یا حق.